بسم الله الرحمن الرحیم. قسمی که در ویدیو پیشتر درباره بعضی از آپشن های گوگل میت گپ زدیم و گفتیم که یک اینستنت میتینگ چطور شروع میشه، یعنی یک اینستنت کال چطور میکنیم. برای از این آپشن بود، ولی نیاز برای از است وقتی که ما شما یک صنف آغاز میکنیم که او صنف کل مردمی که کل محصلینی که یا اعضایی که مطلوب باشند در او کنفرانس ما، در او میتینگ ما و یک چند ساعت یا یک روز پیش باید خبر باشند. برای از ما شما میتونیم که سر نیو میتینگ آمده یک گوگل میتینگ schedule کنیم. So here you have the schedule in Google Calendar option. سر ازی که شما کلیک کردین براتون گوگل کلندر باز میشه و از طریق ازی شما میتونین که پیش ازی که صنف آغاز شوه صنف مردم ادش اد کنین و برای اونا ایمیل برای تایتلش کریت کنین و تایم و تاریخش مشخص کنین. مثلا اولی جا باید یک تایتل بدین. For example, if I say this is the web پروگرامینگ کلاس، فرض کنیم که یک صنف وب پروگرامینگ باید آغاز شود. اینجا میتونین که تاریخ روز مشخص کنین. فرض کنیم که اگه به همین روز است so that is the current date، از چند بجه تا چند بجه صنف میشه. فور ایگزامپل اگر ما بگویم که از 6 بجه تا به 8 بجه ما این صنف میگیریم، از این تاریخ از این ساعت تا به این ساعت یا نمی تاریخ میتونیم که را بگویم. اینجا میتونیم نوتیفیکیشن لوکیشنش اسپسیفای کنیم که در کجاست. میتونیم که بگویم که چند دقیقه پیش برشان احوال داده شده و اینجا میتونیم یک مکمل دیسکریپشنش نوشته کنیم. For example, if I say the class will start on time, be on time، یعنی که یک تشریح از صنف رقم که شما میخواین لازم میدانین اینجا نوشته کرده. با می ترتیب مردمی که مطلوب باشن اینجا شما میتونین که ورا منشن کنین. اینجا ایمیل های مردمی که ایمیل های محصلینی که یا اعضایی که در میتینگ در صنف باید اشتراک کنن او را باید نوشته کنیم. میتونین از این لیستی که most frequently شما استفاده کنین بگوین و یا هم میتونین که ایمیلش اینجا نوشته کنین. For example اگر ما یک ایمیل دومی خود اینجا نوشته کنم nasir.h.shinwari@gmail.com. هیت انتر ایجاد میشه. با می ترتیب هر چند ایمیل هایی که داشته باشین میتونین کلش ایجاد کنین و then you can just save the meeting. Would you like to send invitation email to Google Calendar guest؟ یعنی با می گستایی که ما اد کردیم برای در گوگل کلندر یک ایمیل برای یا که داره. اگر ما میخوایم که روانش کنیم then we can just send it back. ولی اگر کدام editing مانده که فکر ما نشده میتونیم بگویم که back to editing. ولی اگر نمیخواین ایمیل روان کنین یعنی که گوگل میت ایون کرییت میشه ولی برای یک نوتیفیکیشن ایمیل نخواهد رفت. ما میگم که باید بره. So I'll just create on send. اینجا اگر شما ایده میتونین در گوگل کلندر برایتان ایونت اد شده با مو نام از چند بجه تا چند بجه ایونت مطلوب است ای روان شده و در ضمن قسمی که گفتیم گسترایی که ما اد کردیم برای اونا یک ایمیل خواهد رفت. من اینجا وارد ایمیل خود میشم. این همون ایمیلی است که ما در گست ادرسش داده بودم. اینجا اگر شما ایده میتونین که از طرف nasir.ahmad.shinwari، البته ایمیل اولی است، از طریق از او برای ما یک اینویتیشن آمده که وب پروگرامینگ کلاس است روز شنبه ساعت 6 تاریخ 25 دسامبر تا ساعت 8. اگر سر از ما کلیک کنیم مکمل دیتیل ایجا دیده میتونیم. اینجا براتون میگه که اشتراک میکنین یا نمیکنین و دومی که اینجا براتون تیار میتینگ آیدی رم داده و یک بٹن هم داده join with Google Meet. اگر شما ایرا کلیک میکنین یا ایرا کلیک میکنین شما را مستقیما با گوگل میت آورده و اینجا شما میتونین که وارد همون صنف شوین. اینجا میتونین که پیش ازی که جوین بگوین میتونین آدیو بیتونه چک کنین، ویدیو بیتونه چک کنین و یا هم میتونین یک چیز پرزنت اگر میکنین این را چک کنین. این کل اپشن ها را چک کرده و بگوین که جوین ناو. وقتی که جوین ناو میگین شما مستقیما وارد گوگل میت میشین و نمی کلی از اون اپشن های هستن که ما شما بیشتر در بارش گپ زدیم. So that's all.